سلام و برعکس یوتیوب پوریا صادقی. خیلی خوشحالم که امشب میبینمتون. امروز میخوام یکی از دوستامو که تازه 7 ساله اومده به کانادا و توی مدت کم تونسته برای خودش بیزنسی بزنه که درآمدش ماهی $65,000 رسیده، تنهایی اومده کانادا و پسر خیلی موفقیه. میخوام اول برم پیشش توی مغازش و بعدش هم بریم با هم دیگه پادکست داشته باشیم. برو بریم. این شما و اینا بریم اینجا. بچه من میرم با امجا یه هرکات بگیرم، بعدش هم بریم پادکست رو با هم داشته باشیم. بچه این هرکات تموم شد، اما امجا واقعا دمت گرم. چی اومدیم توی چی شد؟ حالا که این هرکات گرفتیم و بریم پادکست رو شروع کنیم. بچه‌ها بیاین پادکست رو ببینیم که پادکست خیلی خیلی خفن می‌خوایم با هم جمع کنیم. برو بریم. سلام و برعکس یوتیوب پوریا صادقی. امروز یکی از دوستای خیلی باحال و موفقم تو ونکوور براتون آوردم. چرا براتون اینشون آوردم؟ به خاطر اینکه تو فاصله خیلی کمی که مهاجرت کرده به کانادا تونسته به موفقیت خیلی خوبی برسه توی یه بیزنسی که کاملا متفاوت از بیزنس منه، ولی خب میخوام بهتون نشون بدم که تو هر بیزنسی، هر کاری که بخوای توی کانادا میتونی موفق باشی. این شما و این هم ام جی. چطوری ام جی؟ خوبی قربونت برم. سلام بچه‌ها، خوشحالم که امروز با شما هم و پیش آقا پوریا. برو بریم داداش. بچه‌ها ام جی واسه اینکه ذره بشناسینش توی کار سالن هرکات داره و چندین ساله که اینجا این بیزنس رو داره. بیزنس خیلی موفقیه، خیلی تو شهر میشناسنش، یعنی هر کسی که میبینی هرکات باحال داره تو شهر از سمت ام جی، یعنی اصلا معلومه میگه این طرف پیش ام جی میره. بعدش خب از قبلش هم تو ایران هم تو همین رشته بوده و کار بوده. میخوام حالا با خودش صحبت کنیم، بذاره یاد بدیم که چه جوری تونسته توی کانادا بیزنس خوبی بزنه و اینکه چه جوری به موفقیت رسیده، از کجا شروع کرده و چقدر مثلا درآمد تونسته ازش بسازه. الان چند روز پیش هم یه ماشین خیلی باحال خریده بودش. رفتیم یه عکس هم با هم گرفتیم، ادیتور عکس ماشینمون رو بزنیم اینجا قشنگ بچه‌ها ببینن. بی ام دبلیو i8 گرفته بود. خب خیلی سخته واقعا واسه کسی که توی این سنس. امجا چند سالته؟ 28. توی سن 28 سالگی خودش تنهایی مهاجرت بکنه به کانادا و بتونه واسه خودش همچین چیزی بسازه، حالا چه بیزنس، چه از موقعیت مالی، چه از موقعیت حالا ماشین، زندگی، هر چیزی. یه ذره در مورد خودت توضیح میدی اصلا چی شد از اول وارد این شدی؟ خب سلام بچه‌ها، من ام جی ام. خوشبختم که میبینمتون. من تقریبا 7 سالی که اومدم کانادا. از تهران اومدم. از ایران کلا کارم همین آرایشگری بود، کار باربری رو انجام میدادم، ولی خب یه چیزی بود که خیلی دوست داشتم. تقریبا 12 سالی که دارم این کارو میکنم. تقریبا 17 سالگی شروع کردم. خیلی سخت بود اولش، ولی خب شروع شد و همه چی خوب پیش رفت. تو ایرانم بیزینس خودم رو داشتم و تو منطقه شهرآرا ستارخان کار میکردم. خیلی خوب بود همه چی. تو سن 22 سالگی تصمیم گرفتم که مهاجرت کنم به کانادا. یه راست از تهران اومدم ونکوور. اولش استودنت بودم، یکم سخت بود شرایط، اجازه کار خیلی سخت بود، چون وقتی استودنتی، حالا اون تایم یه قانون متفاوتی بود، فقط 20 ساعت در هفته میتونستی کار کنی. یکم اون موقع شرایط سخت بود و حالا خدا رو شکر گذشت. بعد اون کووید شد، همه چی به هم ریخته بود، ولی خب خدا رو شکر همه چی انجام شد. ولی شما خیلی فکر کنم افکت شده با کووید. آره وقتی کووید شد تمام آرایشگاه بسته بود، هیچکی نمیتونست کار کنه به خاطر اینکه جزء قانونا بود که کسی رو نباید ببینی و کسی نباید نزدیک بشی. ولی خب تایم خیلی سختی بود، خیلی کارو کردم تو اون تایم، ولی همه اینا گذشت. الان که با من حرف میزنی خودش همه اینا تموم شده و حس خوبی دارم الان. در خدمت کی اون اولش که می‌خواستی توی ایران بری توی این حرفه، چی شد که انتخاب کردی بری آرایشگاه؟ من از بچگی هر موقع که میرفتم آرایشگاه عاشق این بودم که زودتر برم که اون آدما رو ببینم، اونایی که کارشون رو میکنن رو ببینم. اصلا اپوینتمنت و اینا دوست نداشتم، دوست داشتم برم بشینم اونجا، تایمم اونجا بذارم. و این خیلی چیزی بود که جزو واقعا شغلایی بود که دوست داشتم فوتبالیست بشم یا آرایشگر. این دوتا چیزی بود که واقعا دوست داشتم. و وقتی که 16 17 سالم بود رفتم سمت این کار. اولش خانواده‌ام خب زیاد دوست نداشتن این کارو انجام بدم، به خاطر اینکه دیدگاهشون فرق می‌کرد نسبت به من. ولی خب من این رو انتخاب کردم، رفتم توش. رفتم یه جا وایسادم، یاد گرفتم کارو یکی که حالا همینجا اگه این ویدیو رو میبینه ازش تشکر میکنم. الان میدونم فرانسه زندگی میکنه، ولی خب تقریبا 2-3 سالی که ازش خبر ندارم، ولی
امیدوارم که به زودی ببینمش. رفتم پیشش کار یاد گرفتم، سخت بود، 1-2 سال اونجا وایسادم تا 17-18 سالگی کار کردم. کارو بهم یاد داد، کلی مشتری جمع کردم تو همونجا. از اول از بچهای کلاسمون مدرسه شروع کردم، همه رو میگفتم بچه‌ها پاشید بیاد کلاس چندم دبیرستان بودی؟ اون موقع سوم دبیرستان بودم. آره سوم دبیرستان بودم. هر کی تو مدرسه‌مون بود میگفتم بچه‌ها بیاد من بهتون ارکات فری میدم، بیاد فقط من یاد بگیرم کارو شروع شه. می اومدن دستشون در نکنه، واقعا دمشون میگم، همه می اومدن ساپورت هم کردن و خیلی بهم کمک کردن پوریا، واقعا میگم، یعنی همونا بودن که باعث شدن که من توی این مسیر حرکت کنم. و این مسیر گذشت و دیگه آرایشگر شدم تو همون مغازه. مشتری خود اون حمید بهم یه سری کلاینتا رو بهم میداد. برای خود صندلی گرفت؟ برام صندلی گرفتم تو مغازه، صندلی گرفتم، بهم یه سری کلاینتا خودشو میداد. خیلی کمکم کرد که من پیشرفت کنم، ایرادامو میگرفت، همش کمکم میکرد. تقریبا یه سالی با هم کار کردیم. چقدر توی اون سوم دبیرستان چقدر پول در می‌بردی؟ ببین اون موقع یادمه یه پراید هاچبک سفید خریده بودم. سوم دبیرستان نه اول دیگه تموم شده بود دبیرستان، وارد مثلا 18 سالگی شدم، گواهینامه گرفته بودم، یه پراید سفید هاچبک بابام خرید برام که دوز بردش. آره دوز بردش. موقعی که پیدا شد هیچ چیزی ازش نمونده بود. بعد خیلی ناراحت شدم اون تایم، دیگه کار کردم، شبانه روز کار می‌کردم، یعنی هر روز میرفتم سر کار، دوست داشتم که کار کنم پول در بیارم. بعد اون مثلا به جایی رسیده بود که قشنگ یادم شب عید که میشد که خیلی سرمون شلوغ میشد، انقدر که کار میکردم، انقدر که پول در میآوردم اون تایم 18-19 سالگی، جیبامون که کامل، چون اونجا همش کش بود دیگه، همش میکردن تو جیبت پولتو و اینا، بعد نقد بود همه. بعد از این از این گاربیج بگا میگرفتیم، داشتیم تو مغازه، پولامون رو میریختیم تو اون، کیسه زباله میشه گاربیج، کیسه زباله. آره تو کیسه زباله میریختیم و بعد با خودمون میآوردیم خونه. که وقتی میآوردم خونه مامان‌ها میگفتن اینا رو چیکار داری میکنی؟ چی شده؟ ولی خب همونجا شروع کردم کار کردم، یواش یواش رفتم جلو تا جایی که حالا همین حمید که باش کار میکردم از ایران مهاجرت کرد، رفت فرانسه. قبل اینکه بره مغازه رو داد به من، گفت من میخوام برم، اگه میخوای مغازه رو بگیر وایسا همینجا کار کن. یعنی اجارهشو تیک اوور کنی؟ تیک اوور، یعنی من اجاره رو میدادم ولی حتی پول پیش مغازه‌ام ازم نگرفت. گفتش این مغازه به خاطر اینکه خیلی دوستت دارم، خیلی با هم کار کردیم و آره گفت میخوام این کمکو بکنم. واقعا خیلی دمش گرم، یعنی یکی از کسایی بود که واقعا تو زندگیم خیلی تاثیرگذار بود. بعد مغازه رو گرفتم و همونجا مشتریای حمید اومدن، خودم مشتریام بیشتر شده بود، 2 تا آرایشگر داشتیم اونجا کار میکردم برامون. استارتش خورد، پیشرفت کردیم و دیگه خدا رو شکر ایرانو تا 22 سالگی ایران بودم. خب یه سوال ازت دارم، بذار اینجا رو باز کنم. تو توی ایران که آرایشگاه داشتی، گفتی پس یه دونه خودت با 2 تا آرایشگر دیگه میشین 3 نفر، درسته؟ اون وقت اون کسای دیگه که اونجا کار میکردن میان تو صندلی اجاره میکردن؟ اونا اجاره میکردن، یکی دونشون کامیشن میداد، یعنی 7 میداد، نصفشو میداد، هر چقدر پول میگرفت درصدی بهش میگن. درسته. اون یکی هم که دیگه بود اون اجاره کرده، اون همون قدیم که حمید بود اجاره کرده بود همونجا. یعنی مثلا ماهیانه یه چیزی واسه اون صندلی میداد دیگه، چی نمیداد، هر چی در میاد مال خود. اصلا کلا بیزنس آرایشگری اینطوریه. آره آرایشگری این کلا یا باید اجاره کنی صندلی یا باید درصدی باشی. به جز این 2 مورد هیچ موردی وجود نداره. ولی خب معمولا آرایشگاهی که شلوغه اجاره نمیدن به کسی، معمولا میگن درصدی، چون بیا بهت مشتری میدیم تو یه درصدی از اون ما بده. متوجه شدم. اوکی. بعد اون وقت مثلا توی اون موقعی که تا چند سال پیش میشه این قضیه؟ این قضیه دقیقاً 10 سال پیش، آره 2013 اینا بود. 10 سال پیش مغازه‌تون مثلا ماهیانه چقدر؟ اون موقع مثلا میگم چیزی که یادمه، مثلا من پولی که برام میمون تقریبا 5 میلیون 4 میلیون، خیلی زیاد بود اون موقع، مثلا اون تایم آره. اون زمان زیاد بود که یواش یواش. دلار چند بود؟ دلار 1000 تومان. دلار 1000 تومان هم نبود فکر کنم، 800 900 بود. خب پس خیلی خوب پول. آره که گذشت اون تایمو پیشرفت کردم. چون الان اگه 5 میلیون مثلا میشد 5000 دلار، اگه بخوایم الان حساب کنیم 5000 دلار میشه 200 میلیون. یعنی انگار 5 میلیون اون موقع داشتن، انگار الان ماهی 200 میلیون در میاد. آره واقعا خیلی درآمد خوبی داشتم. ماشینمو عوض کردم، سراتو کوپه گرفته بودم، سراتو کوپه قرمز گرفته بودم که خیلی مثلا اون موقع 21 سال، آره تو 20 سال فکر کنم 21 یا 20 بودم. یه سراتو کوپه گرفته بودم که اون موقع خیلی متفاوت بود با دوستا و همه رفیقایی که داشتم و واقعا خیلی کاری که میکردم اون تاثیر گذاشته بود که داشتم پیشرفت میکردم. یه سوال، پس درس رو تا کی خوندی؟ من درس رو هیچ وقت ول نکردم. دبیرستان که تموم شد رفتم دانشگاه گیریم خوندم، گیریم سینمایی خوندم تو دانشکده هنر واحد 36 تو جنت آباد بودم اگه اشتباه نکنم. رفتم گیریم سینمایی خوندم، پارت تایم درسامو میخوندم ولی بیشتر کار میکردم، یعنی هر روز کار میکردم تقریبا. اون موقع دی آف و روز تعطیل نداشتم، هر روز کار میکردم و کنار درسم
حالا مشتریایی که داشتم اون کارشون انجام میدادم. بعد استاده دانشگاهمون همه باشون رفیق شده بودن، میومدن موهاشونو میزدم، بهم نمره میدادن. هیچ وقت درس نمیخوندم. تمام کسایی که تو کلاسمون بودن منو میشناختن و میگفتن که تو اصلا نمیای دانشگاه، چه جوری داری پاس میکنی درس رو. و همینجوری رفتیم جلو. خدا رو شکر تا تصمیم گرفتیم بیای کانادا. تا رسید به جایی که خانوادگی تصمیم گرفتیم بیایم کانادا. خانوادگی تصمیم گرفتیم بیایم کانادا که من اپلای کردم. من اولین نفری بودم که تو خانواده اپلای کردم. دانشجویی که دانشگاه کپیلانو همین ونکوور، من همونجا رفتم. تا اونجا رفتم. دانشگاه کپیلانو یونیورسیتی رفتم. خیلی دانشگاه خوبی بود. دانشجویی اپلای کردم اومدم. یکم سخت بود اولش که ویزا بگیرم. اولین بار ریجکت شدم. سر همین که ریجکت شدم خیلی ناراحت شدم. گفتم الان باید چیکار کنم. تقریبا یه 2-3 ماه گذشت که جواب ریجکتیمو گاورمنت بخشید و گفتش که ما اشتباه کردیم و بهت ویزا میدیم و بهم ویزا دادن چون اعتراض کردم ریجکتیه. عالی. آره ویزا رو گرفتم. وکیل داشتید واسه همین؟ وکیل داشتم. آره تو ایران وکیل گرفتم. وکیل خیلی خوبی هم بود. کاراشو انجام داد و منو آورد که دیگه من وقتی اومدم ونکوور مشکلی که پیش اومد، یه اتفاق خانوادگی پیش اومد تو خانواده‌مون که دیگه اونا نتونستن بیان. درست. و خانواده موندن ایران و فقط من بودم اینجا تنها و دیگه وارد دنیایی شده بودم که دیگه نمیتونستم برگردم چون سربازی نرفته بودم، وثیقه گذاشته بودم تو ایران اومدم بیرون. اون موقع 15 میلیون تا شده 5 میلیون. مگه میشه سربازی نری وثیقه بذاری؟ آره ببین تو ایران اگه که دانشجو باشی میتونی بری خارج ایران تا 1 ماه ماکسیمم، بیشتر 1 ماه نمیتونی بمونی. درسته. آره اونو وثیقه گذاشتم اومدم بیرون. بعد اگه اشتباه نکنم قشنگ یادم می‌خواستم برگردم ایران که این اتفاق افتاده که اقوام نزدیکمون فوت شد تو ایران. و حرمت برم و همین باعث شد که خانواده‌ام نتونن بیان و دیگه اونا تصمیم گرفتن که بمونن چون همه با هم قرار بود بیان. ولی خب دیگه فقط من موندم اینجا که من تصمیم گرفتم برگردم که حتی بلیط هم بوک کردم که برگردم ولی خب نذاشتن که برگردم. گفتن تو باید بمونی دیگه بیا اینجا دیگه برگشت نداره. آره واقعا یکم سخت، خیلی شرایط سختی بود. یعنی تایمی که من رسیدم کانادا واقعا هم شرایط هم سخت بود، همون اتفاق افتاد و برام واقعا خیلی بد بود. یعنی درسته. فقط تونستم خودم رو نگه دارم و بتونم ببرم جلو. درسته. بعد اومدم ونکوور دانشجو بودم، درسمو میخوندم، میرفتم دانشگاه، میومدم. چی میخوندی؟ من گریم سینمایی، میکاپ فور مووی. آره تو کپیلانو میخوندم. همون رشته که تو ایران داشتم اومدم اینجا ادامه دادم. درسته. کپیلانو درس میخوندم که تایمی که درس میخوندم میتونستم 20 ساعت در هفته کار کنم. یه کار پیدا کردم که بتونی پولم بگیری، که بتونم پول در بیارم، هم پول دانشگاه بدم. یعنی دولت اجازه میداد تو با ویزای دانشجویی که اومدی اینجا کارم بکنی، دانشگاه هم بری، پولم بگیری در صورتی که بیشتر 20 ساعت نشه. مالیات هم ازت میگیره؟ مالیات هم میگیره. آره بعد تکس هم رد می‌کردی ولی ماکسیمم تایمی که میتونستی کار کنی 20 ساعت در هفته بود. درسته. بیشتر این نمیتونستی کار کنی. که من اون موقع یه آرایشگاه بود تو همین نورت ونکوور پیدا کرده بودم، یه آقای ایرانی به اسم داریوش که هنوزم هست، یکی از دوست خوبمه. اونجا کار میکردم تقریبا هفته‌ای بگم 4 روز 5 روز کار میکردم. با اینکه اجازه کارم کمتر بود ولی این برای اینکه می شرایط سختی دارم بهم میگفت بیا کار کن که ما جایی رد نمی‌کنیم که به مشکل بخوری. و خیلی کمکم کرد واقعا. کمکم کرد و من هم درس میخوندم همونجا کار میکردم. تقریبا 1 سال 1.5 سال گذشت که همه اینا تموم شد درسم و دیگه کلا وارد کار شدم، وارد فول تایم جاب شدم که بیشتر داشتم کار میکردم. بعد تقریبا 1 سال 1.5 سال پیش داریوش کار میکردم، همون دوست عزیزمون که تو نورت ون بود. بعد اونجا رفتم داونتاون ونکوور، یا آرایشگاهی بود که کامل همه ایرانی نبودن، همه کانادایی بودن. رفتم اونجا کار کردم تقریبا 1 سال 1.5 سال 2 سالم اونجا، فکر کنم 2 سال اونجا کار کردم به اسم منکیو. اونجا کار کردم که 2 تا لوکیشن داشت، یه دونه مغازش تو داونتاون بود، یه دونش تو مترو تاون بود. هر هفته 6 روز کار میکردم. قانونی اینجا اینه که 5 روز کار کنی ولی خب به خاطر شرایطی که داشتم باید بیشتر کار میکردم. درست. 6 روز کار میکردم و سعی میکردم که پولامو جمع کنم بتونم یه کاری برای خودم و میدیدم این روزی که باید بیزینس بزنم و همون روز اول به این فکر کردم که من اومدم اینجا بعد من خودمو نجات بدم. یه ساعت و 6 روزی که کار می‌کردی، ببخشید مثلا میرم تو دیتیلش واسه کسایی که میخوان حالا بیان میخوام بپرسن. چقدر میتونستی در بیاری به عنوان؟ ببین اون موقع هرکات بود، هر هرکات بود تقریبا $32. خب اونجا کار میکردم و بهم 45% میدادن. 45% که میدادن اون برای خودم بود و تیپای انعامایی هم که میگرفتم برای خودم بود. درسته. تقریبا بهت میتونم بگم روزانه تو منکیف، چون آرایشگاه خیلی شلوغی بود تو یلتان هم هست، روزانه تیپش خیلی خوب بود. من بیشتر به خاطر تیپ کار میکردم چون کامیشن پول زیادی نمیشه. تیپش تقریبا انعامی که میگرفتم روزی $100 بود میانگین، بین $70 تا $100 حالا بالا پایین میشد.
درآمدی هم که داشتم هر 2 هفته، قشنگ یادم هر 2 هفته مثلا $1000 $850 درست حقوقم بود. درست. همه با هم تقریبا موقعی که کامل کار میکردم میشد ماهی 5000 تا ماهی 4000 خیلی بود. خوبه. خیلی درآمد خوبیه. آرایشگری اینجا واقعا درآمد خیلی خوبی داره، چون یه حرفه‌ایه که هر کسی اینجا بلد نیست و اگه کارت خوب باشه واقعا میتونی پیشرفت کنی. این چیزی بود که من اگه آرایشگر نبودم اینجا واقعا نمیتونستم بمونم تو این شهر. چون شهر خیلی گرونیه و اصلا شرایطی که هست شرایط نرمالی نیست. یه چیز باحالی که آرایشگری داره اینه که مثل یه سابسکریپشن میمونه. آره همش باید بیان پیشت. نمیتونی تو یه بار بیای مثلا 500 نفر آدمو داشته باشی، اونا همینجوری بیان دیگه اصلا آدم جدید نمیخوای داشته باشی. اصلا نیازی نداری دیگه. آره خیلی باحالی که آرایشگری داره. مثلا من این خیلی خوبه. اینش تو هر شرایطی هم باید تو بزنی. یعنی چه اقتصاد دنیا بد باشه باید بزنی، اقتصاد دنیا خوب باشه چه هر چی باشه باید موقع بزنی دیگه. یکی از اتفاقات خیلی خوب زندگی من کووید بود. وقتی که کووید شد من همه آرایشگاه بسته شده بودن، من تو خونم کار میکردم. خونه خودم یه قسمتیشو شبیه آرایشگاه درست کرده بودم، یه صندلی گذاشته بودم، آینه دکور زده بودم یه گوشه خونمو. حالا یه سری از دوستام که میومدن پیشم ببینم ویدیو رو یادشون میاد. تو خونه کار میکردم. پوریا نزدیک 7 روز هفته رو کار میکردم. هر روز تو خونه کووید بود، همه جا بسته بود، یعنی هیچ جایی نبود که تو ساعتای بیشتری مثلا میتونستی کار کنی. از ساعت 11 12 صبح که پا میشدم کارمو انجام میدادم، شروع میکردم. گوشیم زنگ میخورد، به همه کلاینت‌ها میگفتم، مشتریان میومدن خونه کار میکردم. اون تنها چیزی بود که به من کمک کرد که برم، یعنی پولی در آوردم که خیلی بهم کمک کرد که با اون پول تونستم وارد بیزینس بشم، وارد بیزینس زدن بشم. اگه شاید کووید نمیشد من این کار نمیتونستم بکنم. اونجا بیشتر پول جمع کردم. دولت بهم پول میداد، دولت گاورمنت کمکم میکرد، پول اونو جمع میکردم. اکسترا خودم هر روز از ساعت 12 11 صبح کار میکردم تا 11 12 شب. پوریا از حالا دوستام که اصلا بعدا میتونم بپرسیم، تا 11 12 شب کار میکردم. تمام مشتریایی که داشتم همه رو آوردم تو خونه، حتی خارجی ایرانی اصلا فرقی نمیکرد، هر کی بود بهشون میگفتم که بیان. با همون کار تونستم یکم پول جمع کنم و تونستم که وارد دنیا. بعد شعبه اول مغازه‌تون رو کی زدین؟ شعبه اول مغازه رو تقریبا 5 سال پیش زدیم که اون کامل برای دوستمه، همین شریکم که دارم، اون کامل اون مغازه رو اول زد. درسته. اون مغازه رو زده بود وقتی که من اومدم تو تیمش باش کار کنم که آیدیای مغازه بعدی رو بهش گفتم اگه بخوایم میتونیم که یه مغازه دیگه بزنیم، چون من اوردی میخوام مغازه بزنم، نمیخوام اینجا کار کنم. اگه دوست داشته باشی میتونی با هم بیای، اگه هم نخوای که خودم برم بزنم. که بهم گفتش که میتونیم با هم بزنیم ولی منو تو برند شریک کرد. من چون دلیل اینکه بیایم با هم بزنیم این بود که گفتم یا با هم بزنیم اینو یا ولی چون برند اون بود گفتم فقط مغازه واسه من نباشه، من میخوام تو این برند شریک باشم. که برندو با هم یه کانترکت بستیم، تو برند شریک شدم، تو اسم مغازه، که از اون به بعد هر جایی که بخوایم اصلا بیزینس رو بفروشیم یا هر کسی که بخواد این فرانچایزش رو بگیره من جزو سرمایه‌دار اون برند. درسته. این کارو باش کردم که این اتفاق تقریبا 2 سال و نیم پیش افتاد. 2 سال و نیم. چقدر هزینه میبره واسه اینکه بخوای یه مغازه آرایشگری بزنی؟ به مغازه ما که حالا خودت دیدی تقریبا چند تا صندلی داره؟ 7 تا صندلی داره. بعد برای اینکه بخوای یه بیزینس، یه مغازه اینجا بزنی 2 تا راه داری. یا میتونی بری بیزینس رو بخری که همون سرقفلی ایرانه که بهش میگن سرقفلی، که میتونی بری بیزینس رو بخری، یا میتونی که بری یه مغازه خالی پیدا کنی، خودت هر چیزی که میخوای تو اونجا بزنی و فقط دیگه با همون مغازه، یعنی چیزی یا کسی تو اون خیابونی که شما هستین کسی نمیفروشه زیاد بیزنسش. نه اونجا هیچ کی نمیفروشه، یعنی مغازه خالی نیست. مغازه خالی وجود نداره. آره بعد یه بیزنسی رو بخری. بعد یه چیزی رو بخری. اون بیزنسایی هم که هیچ حد درآمدشون هم منفیه، به خاطر اینکه تو اون خیابون هستن یه ارزشی داره بیزنسشون، نمیفروشن، نمیرن اونجا، میگن اگه می‌خوایم ما باید بهمون پول بدیم. دقیقاً باید پول بدیم. اتفاقا من یکی از دوستان داشتم پیروز صحبت می‌کردم، یه رستوران باز کرده تو خیابون لانزل. رستوران رو $200,000 مجبور شده بخره. رستوران درآمدش منفی بوده، یعنی ماهیانه داشته پول میباخته. دقیقاً. و طرف گفته اگه می‌خوای تو اینجا مغازه باز کنی باید من $200,000 بدی. چون نمیرن کسایی که تو مغازه اجاره میکنن، قانونی نمیتونن بیرونشون کنن. و اگه بخوای بخواد طرف بره بعد باش دیل کنی. دقیقاً. اتفاقی که افتاد، تایم خوبی که من این مغازه اگه میزنید حواستون باشه کجا میزنید، پس برام جواب ندم یه پولی میشه گرفت. آره واقعا خیلی خوبه. تایمی که خوبی اتفاقی که افتاد، اون تایمی که من این مغازه رو زدم کووید بود. بعد خیلی شرایط بد بود، یعنی هم نه کسی میتونست بیزینس بزنه، نه کسی میخواست کار کنه، چون نمیدونست بعد قرار تعطیل باشه یا باز بشه همه چی.
من این مغازه رو پیدا کردم، اون کسی که توش اونجا لباس عروس فروشی بود، یعنی مزون عروس بود، یه سری لباس میفروختن. آره فکرم یادم هست. آره اگه یاد باشه. دیدم که روی تابلو زده جلو در مغازه 80% تخفیف، 80% آف زده بود. گفتم این عجیبه. بعد لباسا رو همه رو چیده بود دم در. میشم رد میشدم مثلا همینجا اتفاقی. رفتم تو خانم پرسیدم که شما دارید اینجا میرید؟ گفت آره. گفتم میتونم شماره صاحب مغازه رو داشته باشم که باهاش حرف بزنم ببینم چه شرایط. گفت من اجازه ندارم این کارو کنم، شماره تو رو میتونم بدم بشه، اگه میخوای شماره تو بزن اینجا من بهش بدم. گفتم اوکی شماره‌مو بده. شماره رو گذاشتم. آقا یه هفته گذشت هیچ کی زنگ نزد. گفتم فکر کنم اصلا کلا کسی نخواست زنگ بزنه. دوباره پاشم رفتم اونجا گفتم خانم هیچ کی زنگ نزد. گفت من دادم، حالا بعد وایسی خودشون زنگ بزنن. من 2-3 بار رفتم اونجا تا این اتفاق بیفته که ببینم چی میشه، که آخر شماره اون طرف از این خانم گرفتم و زنگ زدم بهش. گفتش که این اول ماه دیگه داره میره، یه سری مدارک میخوایم برای اجاره که حالا واسم بفرست. که اون کارش انجام دادیم و که خدا رو شکر خانومه که داشت میرفت گفتش ببین من دارم میرم، ولی به خاطر اینکه من کمکت کردم باید به من یه شیرینی، حالا مثلا هر چی، بعد بهم یه گیفتی بدی به خاطر اینکه من دارم میرم تو داری میای اینجا. گفتم که خب چه گیفتی مثلا؟ اوکی. اون موقع بهم گفت من 7000 تا بهم بده که من برم، و یعنی من الان میتونم بمونم، ولی چون دیگم تو انقدر میخوای اینجا رو بگیری، من اون موقع به طرف 7 هم دادم که فقط بره دیگه. اون رفت و سرمایه‌ای که برای مغازه خیلی زرنگی کردی. آفرین. آره ببین واقعا پوریاد یکی از کارهایی که خیلی انجام دادم مدام بودن تو هر چیزی، یعنی فقط رفتم سمتش که بتونم اون کاری که میخوام انجام بدم. این مدام بودن خیلی تاثیر داشت. بعدش سرمایه‌ای که واسه یه بیزینس زدن، حالا آرایشگاه میخواد، اینجا تقریبا ببین وسایل آرایشگاه اینجا خیلی گرونه. مثلا صندلی آرایشگاه مثل ایران نیست که تو بری مثلا تو تهران که من بودم مثلا یه خیابونی بود به اسم منوچهری اگه شناختم. آره منوچهری میرفتی وسایل آرایشگاه می‌خریدی، همه مدل کوالیتی بود، مثلا قیمت بالا پایین بود هر چی که بود. ولی اینجا اونجوری نیست چون وجود نداره. بعد سفارش بدی از آمریکا، از حالا جاهای دیگه، تو کانادا وجود نداره که تولید بشه این چیز، یا بعد از چین سفارش بدی. درست. صندلی آرایشگری همه چی گرونتره اینجا، تقریبا هر کدومش اگه بخوای خوب باشه تقریبا $4000 تا $5000 پولشه. که ما 7 تا گذاشتیم که خودمون صندلیامون تقریبا 35000 تا فقط پولمون صندلی‌ها بود. درست. دکور و اینا، دکور و حالا وسایلی که میخواد، تقریبا تو بخوای یه بیزینس آرایشگری اینجا بزنی کم کم باید $150000 بذاری تا بخوای یه دکور قشنگ میتونی چیز معمولی هم بزنی. ولی مینیمم چیزی که من تجربه کردم ما با 100 تقریبا 50-60 شروع کردیم. درسته. آره ولی حالا بعدش همه چی رو اد کردیم، بیشترش کردیم. درسته. آره. خب بعدش مغازه اولی که توی همون خیابون لانزل زدیم. اولاش سخت بود یا اصلا اول آدم میومد؟ ببین مشتری خیلی داشتم، اون کلاینت خیلی اینجا داشتیم، ولی خب اولش خیلی سخت بود چون یه سری آرایشگاه‌های دور و برمون بودن که دوست نداشتن ما باشیم و حالا مثلا به شهرداری هی شکایت میکردن که اینا چه جوری انقدر سری باز کردن مغازه، چون بعد لایسنس بگیری، لایسنس گرفتنش خیلی سخته. ما کاری که کردیم دیدیم خیلی طول میکشه لایسنس بگیریم، بدون اینکه لایسنس رو داشته باشیم مغازه رو باز کردیم. هر روز میمدن بهمون تیکت میدادن، پولی باورت نمیشه، روزی $500 $400، نزدیک مثلا بگم 10 تا تیکت داشتیم تقریبا $7,000-8,000 که فقط تیکت که آقا بعد ببندید، چون نمیتونن ببندن مغازه‌تو، میان تیکت میدن میگن بعد ببندی و اون تیکت رو تو بعد بری پی کنی که همه رو دیسپیوت کردیم. آره اونش یکم مشکل بود ولی اولش خیلی اذیت شدیم واقعا. با اینکه روزی $500 میدادی بازم درآمد بالاتر بود. درآمدمون واقعا روز اول خوب بود، یعنی من قشنگ یادم روز اولی که مغازه رو زدیم خدا رو شکر فکر کنم اگه اشتباه نکنم $1500 $1400 روز اولش فقط کار کردیم. درسته. خیلی خودم و همین دوستم که بهت گفتم و که عرب ایرانی نیست مو اسمش، با یه پسر دیگه بود که اولین بار با اون استارت رو زدیم که اونو آوردیم برامون کار کرد. تقریبا روز اول خیلی شلوغ بودیم، بین 1400 1500 اگه اشتباه نکنم کار کردیم. درسته. آره. بعدش یه مدت که گذشتش تونستی بیزنس رو بسازی، بیشترش بکنی. آره. تا که الان فکر کنم سالن پر شده. درسته؟ الان تقریبا 7 صندلی پره. درسته. همه کار میکنن، 2 تا آرایشگر، یعنی حتی یه آرایشگر بیشتر داریم که اون پارت تایم کار میکنه. درسته. بعضی روزا با یکی دیگه سویچ میکنه. درسته. ولی خب الان خیلی فرق. یه سوال ازت دارم، فکر میکنی دلیل موفقیت چیه؟ هرکاتای خیلی خوبی میزنی، کاستومر سرویس خیلی خوبی داری، چیه فکر میکنی؟ ببین آرایشگری بیشترش به اون رفتارت با آدم هست، یعنی به اون مویی که میزنی نیست. اون مویی که میزنی چرا تاثیر داره؟ 40%، من میگم حتی بیشترین 60% اون پرسونالیتی تو با اون طرفایی که چجوری باشون برخورد میکنه با مشتریات.
و این خیلی تاثیر میذاره و کسی که میاد پیش تو به خاطر تو میاد، حالا شاید به خاطر کاری هم که میکنی میاد، به خاطر این میاد که اون تایمی که میخواد بذاره پیشت بشینه باید یه صحبتی کنه، اون انرژی که بهشون میدی خیلی تاثیرش بیشتره از اون کاری که انجام میدی. حس میکنم وقتی میرم مثلا آرایشگاه میام پیش خود دیگه واسه همین همیشه اسم خوشحالم مثلا میدونی یه جای باحالیه واسم. آره اون انرژی رو بعد به وجود بیاری، اگه نباشه طرف میره جای دیگه. چون داره تایمشو میذاره، پولشو میذاره، دوست داره بره جایی که حداقل اون لحظه لذت ببره، اون خیلی براش مهمه. یه سوال، الان مثلا یکی از بهترین ماهای سالتون چقدر تو ماه میزنه مغازه؟ ببین بهترین ماه سالمون این ماه بود که قبل عید، حالا همون کریسمس. بهترین ماه سال این ماه تا الان، حالا من چند روز پیش نگاه کردم، تقریبا 65,000 تا. بچه‌ها ببین چه بیزنس خفنیه خدایی. همه الان شروع کنید. ایوال دمت گرم. قربونت برم. واقعا اینو بزنیم. دمت گرم، باعث افتخاره که تونستی. ببین آخه خیلی مهاجرت میکنن، یه قور میزنن ما نتونستیم، ما برگردیم اینجا به درد نمیخوره، نمیدونم ما زبان یاد نگرفتیم، ما نمیدونم درآمد درست نرسیدیم، ما بیزنس خوب پیدا نکردیم. خیلی هم ما بیشتر از این سرمایه ها بی خیال شدم. مثلا آقای من باهاش صحبت کردم، یه بیزنس حالا نمیخوام بگم چه بیزنس، یه بیزنسی زده بود با تقریبا 1.5 میلیون دلار پول ریخته بود تو این بیزنسه، منفی جواب گرفته بود، بسته بود. چون بعد خودت ببینی آخه ببین وقتی که یه کاری تو نباشه، مثلا میگم من الان برام یه بیزینس رستوران بزنم، وقتی تا حالا غذا درست نکردم برای خودم چجوری میتونم موفق باشم؟ فقط بدونم که پولش خوبه برم نمیشه. بعد حرفه‌شو بلد باشی و بعد تجربه داشته باشی. اولش بری پیش یکی یاد بگیری. یعنی منتور داشته باشی. دقیقاً. حالا توی کار شما به خاطر یه کار سرویس بوده، باید میرفتی اونجا میدیدی، توی محیط قرار میگرفتی. ولی مثلا بیزنس های دیگه همین اینو به صورت آنلاین شاید که بتونه به تو یاد بده. واقعا مثلا منم خودم همینطوره، توی ریل استیت و موقعی که من رفتم توی ریل استیت، خب اصلا منتورشیپی وجود نداشت، کسی به چیزی یاد نمیداد. من یادم اولین قراردادی که می‌خواستم بنویسم، باید میرفتم کاغذا رو پرینت می‌کردم، بعد پرینت که میکردم میبردم پیش مشتری، ازش امضا میگرفتم، بعد امضا که میگرفتم بعد میرفتم دفتر ریل استیتمون، بعد نشون میدادم به اون منیجرمون، میگفت حالا این دو تا جا انداختی امضا. گفتم وای، دوباره برای رانندگی میکردم، برمیگشتم میرفتم پیش طرف، این دوتا رو ازش میگرفتم. بعد که میرسیدم به چیزمون پیش منیجرمون، زمان قرارداد تموم شده بود، یعنی دیگه اصلا قرارداد کنسل شده بود، تموم شده اصلا. آره. بعد دوباره از اول درست میکردم میرفتم، اصلا این وضعیتی بود. بعد من فهمیدم که بابا اون موقع اصلا یه اپلیکیشنی بوده، اصلا نیاز نداشتی این کارو بکنی. ولی خب چون کسی بهم نگفته بود، من داشتم مثلا 3-4 ساعت روزی دنبال این بودم کاغذ پرینت کنم. بعد ببین چقدر پیش اون آدمای اولی که من باشون کار میکردم این کار آن پروفشنال بود. یعنی مثلا اونا با یه سری ریلتورای تاپ کار میکردن که طرف با یه ایمیل واسش میفرستاده، 3 تا دکمه میزده، همه چی امضا میشده. بعد حالا این طرف اومده به من حال بده، با من کار بکنه، با اینکه مثلا 24 سالم بوده، سنم کم بوده، من میومدم میرفتم ازش با کاغذ امضا میگرفتم، اون بازم میمونده، اونم باز میمونده. واسه همین منتورشیپ خیلی مهمه. یعنی از کسایی یه سری چیزا یاد بگیر. تو هر بیزنسی که میخوای وارد بشی یک مقدار هزینه داره، یک مقدار زمان تو میگیره، ولی من همیشه میگم مثلا یه بیزنسی مثل ریل استیت اشتباهات خیلی گرونه. یعنی مثلا تو اگه یه دونه قرارداد و یه دونه مشتری رو از دست بدی که مثلا یه خونه 3 میلیونی داره با تو خرید میکنه، به خاطر اینکه یه چیزی رو نمیدونستی که چجوری بهشون بگی، یه جای قرارداد اشتباه کردی، یا مثلا یه خونه یا واسهشون اشتباه فرستادی، این میتونه مثلا 50-60 هزار دلار کامیسیون باشه که تو از دست دادی به خاطر یه اشتباه. در صورتی که اگه مثلا چه میدونم 1000 دلار، 2000 دلار، 3000 دلار، 10000 دلار اصلا میدادی به یه نفری که بیاد به تو منتورشیپ بکنه، به تو یاد بده که چه جوری با یه نفر صحبت بکنی، اون یه دونه دیله که از دست دادی، از دست نمیدادی، 60000 دلار میافتادی جلو و کلی چیز دیگه یاد میگرفتی. میدونی مثلا یه سری از بیزنس ها خیلی مهمه که تو بخوای، مثلا همین الان نمونه بارزش خودتی دیگه، خیلی مهمه که با کسایی کار بکنی که ازشون یاد بگیری. اگه بخوای 2 تا نصیحت بکنی واسه کسایی که حالا جوان‌ترن، میخوان واسه خودشون، نه حالا رشته آرایشگری، اصلا هر چیزی رو میخوان یاد بگیرن، هر چیزی رو میخوان، علاقه شون چیه، کجا بفهمن که میخوان چی یاد بگیرن؟ ببین خب علاقه که یه چیز ذاتیه که تو به وجود میاد، حالا طی مرور زمان یا حالا بچگی، این دست خودشونه. ولی
برای اینکه چجوری بخوان یاد بگیرن به نظر من باید اولین کاری که کنن برن پیش کسی که تو اون کار خفن ترینه. من خودم همین کار کردم. من دور خودمون کسایی که بودن تو منطقه‌ای که زندگی می‌کردم نمی‌کردم که چه کسی از همه بهتر رفتم پیش اون و جوابش هم دیدم. و هر موقع که تو پیش بهترینه بری بهترین بودنه رو یاد میگیری و اون بهترین بودنه تا آخر باهات میمونه و تو از همون اول لول خوب شروع میکنه. نمیری پیش کسی که نمیدونه داستان چیه. مثلا یکی بخواد کار ریل استیت انجام بده اگه بیاد پیش تو واقعا میگم، حالا نه اینکه رفیقم، کلا میگم چیزی که راجع به میدونم، خب همه چی رو یاد میگیره علاوه بر کار. یه سری چیزا اکسترا مثل همین که چجوری تو سوشال مدیا موفقی، چجوری تو زندگیت موفقی، خب اینا خب یه چیز خیلی خفنیه. من حتی با یکی که آدمی که پیش تو کار میکنه، حالا کلاینت هم بود، اومده بود پیشم، گفتم واقعا خوب جایی رفتی، یعنی جایی رفتی که کامل میشی و این قشنگ ترین چیزه که هر کی بره پیش کسی که بهترینه و از همون اول همه چیو کامل یاد بگیره. و این راجع به این سوال بعدی و استمرار دیگه فکر و استمرار. آفرین، اون مهمترینه. استمرار. من اتفاقا چند روز پیش یه ویدیو داشتم با لنا، توی اونم گفتم مثلا به نظر من بهترین مثالی که واسه استمرار میشه زد کریستیانو رونالدو و مسیه. تموم شده واقعا. خودش کریستیانو رونالدو ببین چقدر مثلا آدمی که به نظر من با استمرار زیاد به این جایی که الان هستش بیشتر رسیده و یه آدمیه که به خاطر پشتکار زیادش معروفه. یعنی مثلا اسم کریستیانو رونالدو میاد اول به جایی که فوتبال یادم بیاد استمرار یادم میاد. جدی بهت میگم. آره یه ویدیو داره، حالا ادیتور امیدوارم که اینو بذاری، که ازش میپرسن چند نفر بغل همن، حالا بغلیاشو یادم نمیاد کی بود، که میگن بهترین بازیکن دنیا کیه، اون یکی میگه پله، اون یکی میگه فلان، این میگه همه میمونن میگن آقا چی شده. Who's the best player in the world ever? Diego Maradona. Me. آره واقعا از همون به خودش ایمان داشتن. حالا همون استمرار اولش از اینکه به خودت ایمان داشتن است که باعث این میشه. و اینکه همیشه هم یادت باشه که از کجا اومدی دیگه. واقعا هیچ وقت نمیاد بره. اون الان نگاه کنی از یعنی مثلا حتی مثلا من دیدم یه سری بازیکن‌ها میدویدن تو زمین بیان مثلا بغلش میکنن و اینا، همه بازیکن‌ها قاطی میکردن، مثلا هول میدادن، رد میدادن. ولی آدمی بود که مثلا سکیوریتی ها رو میگرفت میگفت آقا ولش کن، بذار بیا بغل بهش بدم. دقیقاً خیلی خوبه واقعا این شخصیتش. خب دمت گرم، مرسی برای اینکه با زمان گذاشتی. میدونم زمانت خیلی محدوده. امروز روز کریسمس بچه‌ها، کریسمستون مبارک باشه. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدین با ما. واقعا ام جی پسر خیلی باحالی، هم از لحاظ شخصیتی هم از لحاظ کاری. من آدمای اینطوری خیلی باهاشون حال میکنم. شما که میدونید من آدمای زیادی روی پادکستم نمیارم، ولی دوست داشتم با ام جی صحبت بکنم به خاطر اینکه برای خود من خیلی این قضیه جالب بود که خب توی مدت زمانی که اومده تونسته واسه خودش زندگی خیلی خوب به وجود بیاره. توی این ما شهری زندگی میکنیم ونکوور، یک مقدار سخته که آدم بتونه توش رشد خوب بکنه. همیشه مثلا این سری آدمایی هستن که نمیخوان بذارن زیاد رشد بکنه، ولی با همه اینا تونسته موفق بشه. دمت گرم بچه‌ها. تا اینجا ویدیو که دیدین لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره اگر که حال کردید. اگر هم حال نکردین بازم دمتون گرم. هدف ما اینجا این بوده که بتونیم دو تا چیز بگیم که واسه خود ما کار کرده، برای شما ان شاءالله کار بکنه. بازم مرسی. مرسی. فعلا